سوزن مادر 2 فرزند بود. همه چیز توی زندگیشون نرمال بود تا اینکه یک روز بچه‌هاش مفقود میشن. سوزن با چشم‌های خیس از اشک افتاده بود دنبال پیدا کردن بچه‌هاش و میگفت من دیدم که یک غریبه رنگین پوست بچه‌هامو دزدیده. وقتتون بخیر. من ریتا هستم و توی این چنل پرونده های جنایی رو براتون بررسی میکنم. ما هر قسمت میریم سراغ یک داستان واقعی جنایی و تمام جزئیات و ابعادش رو با هم بررسی میکنیم. اگر محتوای جنایی رو دوست دارید میتونید همین الان دکمه سابسکرایب رو بزنید. یادتون باشه ویدیو رو هم همین الان لایک کنید چون ممکنه در ادامه پرونده فراموش کنید. توی اینترو گفتیم که یک خانومی هست به اسم سوزن که 2 بچه داره. همه چیز توی زندگیشون عادیه، نرماله. خیلی زندگی خوبی رو دارن جلو میبرن و یک روز بچه‌هاش مفقود میشن. سوزن حالش خیلی بد بود و به پلیس ها، به اطرافیان، به مردم میگفت که من دیدم کسی که آدم ربا بود، کودکای من رو دزدید، یک شخص رنگین پوست بود. حالا اصلا داستان از چه قراره؟ بریم تا کامل براتون تعریف کنم. توی 25 اکتبر سال 1994 سوزن در حالی که گریه میکرد نزدیک یک دریاچه‌ای که اتفاقا کنار همون دریاچه ماشینش دزدیده شده بود نیروی پلیس رو خبر میکنه، میگه که یکی ماشینمو دزدیده، بچه‌هام توی ماشین بودن، بچه‌هام رو هم دزدیده. یکی از پسراش 3 سالش بود به اسم مایکل و اون یکی پسرش هم 14 ماهه بود به نام الکس. خب اولین کاری که نیروی پلیس میکنه شناسایی چهره است. سوزن شخص دزد رو دیده بود، یک مشخصات کلی از چهره اون آدم رو به پلیس ارائه میده و 9 روز میگذره. در 9 روز آینده همچنان بچه‌های سوزن پیدا نشده بودن. سوزن و همسرش دیوید به مدت 9 روز داشتن با رسانه‌ها صحبت می‌کردن، تقاضا می‌کردن که اگر شخص آدم ربا داره حرف‌های ما رو میشنوه، خواهشاً بچه‌های ما رو به ما سالم برگردونه. اما این درخواست‌ها یک مقدار از نظر بقیه عجیب میومد. ظاهر سوزن خیلی مصنوعی بود. دیوید اوکی بود، اما رفتار و ظاهر سوزن واقعا مصنوعی بود. توی یکی از مصاحبه ها تمام مدت اکتاش مصنوعی بود، چشماش بسته بود، ظاهرش خیلی آروم و مرتب بود. حتی وقتی که میخواد گریه کنه انگار گریهش الکیه، اشکی وجود نداشت توی گریه کردنش. بریم بخشی از مصاحبهش رو با هم ببینیم و مجدد برگردیم. Please let me take them. And he said no, he didn't have time because they were in car seats and it was going to take time for me to get them out of the car seat. And they just told me, he said, but I won't hurt them. And he just took off. But he had a gun, and my big thing is they were screaming, hollering, crying. Most of all for them, and that they are being taken care of, and that they are safe, and that they will return home safely. I want to say to my baby, that your mama loves you so much, and your daddy and his whole family love you so much, and you guys have got to be strong because you are. I just know, I just feel in my heart that you're okay. But you got to take care of each other. بسیاری از افرادی که سوزن رو میشناختن حس میکردن این مصاحبه ها، این مدل صحبت کردن واقعا نرمال نیست، مصنوعیه. حالا چرا؟ اول از همه این که خب گفتیم خیلی از سوزن رو میشناختن و رفتارش رو میدونستن، ناراحتی سوزن رو دیده بودن، گریه های واقعیش رو دیده بودن و اون چیزی که الان توی رسانه ها داشتن میدیدن ناراحتی و گریه واقعی از سمت سوزن نبود. مورد دوم این که داستانی که سوزن داشت میگفت یک مقدار با عقل جور در نمیومد. براتون بیشتر بازش میکنم. تصور کنید سوزن داره میگه که یک شخصی اومده ماشین من رو بدزده، یعنی اصلا هدف
اصلی دزدیش ماشین من بوده و توی ماشین بچه‌های من هم نشسته بودن و حالتی بود که من بهش گفتم خیلی خوب اوکی دیگه داری ماشینو میبری، بچه‌ها هم باهاش رفتن دیگه، نه این یه ذره با عقل جور در نمیاد. شخصی که دزده درسته که هدفش دزدیدن اون شیء، اما وقتی ببینه که دوتا کودک توی ماشین نشستن، یه ذره اگر اون دزد ذره‌ای باهوش باشه میفهمه که اگر ماشین رو فقط بخواد بچه‌ها رو باید از ماشین بیرون کنه، چون یک مادر حاضر هر کاری بکنه فقط و فقط به خاطر اینکه بچه‌هاش رو نجات بده. پس اگر بچه‌ها رو بیرون کنه فقط ماشین رو بدزده، دردسر خیلی کمتری رو برای خودش خریده. به علاوه این که ماشین دزدی، فقط دزدیدن ماشین حکم کمتری داره تا ماشین دزدی و دزدیدن دوتا کودک. برای پلیس هم حرفای سوزن خیلی منطقی نبود، واسه همین چندین و چند بار باهاش بازجویی میکنن و متاسفانه توی هر بازجویی مدام داستان سوزن عوض میشد. سوزن سعی داشت با عوض کردن داستانش احتمال متهم بودنش رو برای پلیس بیاره پایین، اما نمیدونست در واقع داره این احتمال رو بیشتر میکنه. ما بارها تو پرونده هامون گفتیم افرادی که استیتمنت های متفاوت به پلیس تحویل میدن فقط و فقط یک دلیل داره، اونم این که دارن دروغ میگن. اما خب سوزن خیلی اصرار داشت که نه، من دارم حقیقت رو به همه میگم. بهش میگن خیلی خب حاضری تست پلیگراف یا همون دروغ سنج بدی و قبول میکنه. تست میده و تست هم با موفقیت میره جلو. یعنی توی اون تست داشت گفته میشد که سوزن داره واقعا حقیقت رو میگه، که البته امروزه این تست ها اصلا هیچ اعتباری نداره. من توی یک منبع دیگه این رو هم خوندم، لازم میدونم که ذکر کنم. توی یکی از منابع گفته بودن که سوزن چند تا تست داده بود و یک بار توی یکی از این تستا رد شده بود، توی بقیه قبول شده بود. حالا من نمیدونم که کدوم درسته، اما لازم تونستم که ذکرش کنم. اما قبل از اینکه بریم ادامه داستان رو بفهمیم، بریم تا یک مقدار با خود سوزن بیشتر آشنا شیم. سوزن اسمیت 26 سپتامبر سال 1971 در کارولینای جنوبی به دنیا اومد. سوزن متاسفانه دوران کودکی و زندگی بسیار ناسالم و بی‌ثباتی رو داشت. پدرش هری توی سال 77 وقتی که سوزن فقط 6 سالش بود خودکشی کرد. خب این اتفاق میتونه واقعا تراژیک باشه برای یک کودک 6 ساله، دیدن مرگ پدرش، اون هم نه به صورت طبیعی، به صورت خودکشی. همین خودکشی پدرش باعث شد که سوزن تمام مدت یک ترومایی براش به وجود بیاد توی زندگیش و یک حالت، اگر بگم عقده، نمیدونم کلمه درستش چیه، یه همچین حالتی براش به وجود اومده بود که من هرگز تو زندگیم پدر نداشتم و خیلی دوست داشت که اگر من پدر داشتم میتونستم رابطه خیلی خوبی رو باهاش حفظ کنم. شروع میکنه به جمع کردن تمام وسایل پدرش، مثل سکه های پدرش، لوازم ریز و درشت و اینا رو مثل یک کالکشن، مثل یه سری از وسایل بسیار قیمتی و با ارزش نگهداری میکرد. یک باوری بین مردم وجود داره در رابطه با کودکانی که شاهد از دست دادن عزیزانشون هستن، اونم نه از دست دادن معمولی، مثلا وقتی یکی از والدینشون به قتل میرسه جلوشون یا خودکشی میکنه. اون افسانه هم اینه که آدم‌ها فکر میکنن چون این طرف بچه است و نسبت به دنیای اطرافش بی تفاوت تر از آدم بزرگاست، بالاخره عبور میکنه از این موضوع، اونقدر تو ذهنش نمیمونه، سنش که بره بالا فراموش میکنه و در جریان زندگی قرار میگیره و مثل هر آدم نرمال دیگه میتونه به زندگیش ادامه بده. اما در واقع اینطور نیست. واقعیت بچه هایی که با چنین ترومایی روبرو میشن بسیار آسیب پذیرتر از کودکان دیگه هستن، چون مغزشون نمیتونه این اتفاق وحشتناک رو پردازش کنه. به طور موقت ذهن از کار میفته در رابطه با اون موضوع و زمان زیادی میبره تا دوباره آروم آروم این تروما رو هضم کنه. درباره سوزن هم دقیقاً همین بود. وقتی تو 6 سالگی میبینه که پدرش خودکشی کرده، تا سن 13 سالگی مغزش یه حالتی بود که اینقدر شدت این اتفاق براش بد بود که پنهانش کرده بود. اما توی دوروبر 12-13 سالگی کم کم این تروما براش زنده میشه، دوباره میاد توی ذهنش و همین میشه که تو سن 13 سالگی اولین باری بود که تلاش میکنه تا سویساید انجام بده، تا جون خودش رو بگیره.
خب این خیلی بده. یک کودک 13 ساله فقط باید فکرش توی جوونی کردن، کودکی کردنش باشه، در حالی که ما میبینیم سوزن تمام مدت یک چیز توی سرش بود، اونم این که من خسته شدم از زندگی توی این دنیا و باید جون خودم رو بگیرم. بعد از مدتی مادر سوزن، اسمش لیندا بود، با یک آقایی آشنا میشه به اسم بورلی. توی کلیسا با هم آشنا میشن. مادر لیندا مذهبی بود، این آقای بورلی هم خیلی مذهبی بود و همین مذهب بینشون یک چیزی میشه که اوکی ما چقدر با هم تفاهم داریم و بیا ازدواج کنیم. این آقا از نظر مالی هم نمیشه گفت خیلی مرد پولداری بود، اما ثبات مالی داشت. ازدواج با این آدم توی زندگی سوزن و مادرش لیندا میتونست یک مقدار از نظر مالی به نفعشون باشه، میتونست فشارهای مالی، مشکلات مالی رو کمتر کنه و همه از دور وقتی زندگی اینا رو میدیدن حالتی بود که خب چقدر عالی، الان یک ناپدری اومده توی زندگیشون، یک ناپدری که وضع مالیش هم خوبه، بدکی نیست و استیبل شده زندگی این خانواده دیگه. اما در واقع یک واقعیت تلخی بین این خانواده بود که هیچکس خبر نداشت، اونم این که بورلی تمام مدت از بدو ورودش به این خانواده به سوزن 13-14 ساله تجاوز میکرد. این تجاوزها ادامه پیدا میکنه تا سال 87 وقتی که سوزن 16 سالش شده بود. یه روز در نهایت این موضوع رو با مشاور مدرسه در میون میذاره. یعنی میبینن که سوزن هر بار میاد مدرسه خیلی حالش بده، رفتارش اصلا نرمال نیست، طبیعی نیست، عادی نیست. چندین و چند بار هی توی دفتر میخوانش. توی اون مدرسه براش مشاوره میذارن و توی یکی از اون جلسات مشاوره سوزن بالاخره میگه که بابا اینطوریه، من ناپدریم سکشوال ابیوز داره برای من انجام میده. و مشاور مدرسه هم این موضوع رو به سرعت با مادر سوزن شیر میکنه. مادر سوزن از شنیدن این موضوع خیلی شاک میشه، خیلی ناراحت میشه، میره سراغ راسل، شدیداً با هم درگیر میشن. مادرش به راسل میگه که دیگه نمیخوام توی زندگیم باشی، اما راسل شروع میکنه عذرخواهی کردن و قول دادن که من دیگه این رفتار رو تکرار نمیکنم، من از خودم بیخود شده بودم و چرت و پرت هایی که یک شخص متجاوز پدوفایل حال به هم زن توی چنین شرایطی میگه تا جایگاه خودش رو نگه داره، در حالی که ما میدونیم معمولاً در بیشتر موارد این افراد متجاوز، این افراد پدوفایل تغییر رفتار توی خودشون به وجود نمیارن، اما اینجوری رفتار میکنن که موقعیتشون حفظ شه. حتی ناپدریش قبول میکنه که به جلسات مختلف تراپی برن با هم دیگه و به امید این که مثلا من خودم رو درمان میکنم و این موضوع رو توی خودم حل میکنم، اما همچنان یه ذره که آب و از آسیاب میفته به این ابیوزها، به این تجاوزها ادامه میده. اسمش بورلی راسل. اگر من در طول پرونده جایی بورلی صداش کردم جایی راسل، گیج نشید، چون توی منابع خیلی جاها بهش گفته بودن بورلی، خیلی جاها گفته بودن راسل و خب من هر دو تا اسم تو ذهنم هست، ممکنه هر بار یک کدومو بگم. برگردیم مجدد به دوران نوجوانی سوزن و داریم میبینیم مادر سوزن به جای اینکه از لحاظ قانونی پیگیری کنه این موضوع رو و بره شکایت کنه بگه همسر من داره به دختر من تجاوز میکنه، در نهایت این آدم رو قبول کرده توی زندگیش و میگه که خیلی خب حالا بیا بریم با هم پیش تراپیست و جلسات تراپی بردار با امید اینکه خوب شی. خب ما هم گفتیم ناپدریش همینجوری بعد از چند جلسه تراپی رفتن دوباره تجاوزها رو ادامه داده به سوزن. این ادامه تجاوزها، این اهمیت ندادن خیلی زیاد از سمت مادرش به موضوع تجاوز باعث شد که سوزن اعتماد خودش رو نسبت به اطرافیانش از دست بده. حالا این اعتماد از دست دادن چجوری بوده؟ یه حالت خودخوری هم براش به وجود میاد، یعنی خودش رو مقصر تمام این اتفاقات میدونه، حالتی که ما متاسفانه توی خیلی از قربانیان تجاوز میبینیم. طرف مورد تجاوز قرار گرفته، هیچ تقصیری گردنش نیست، اما تمام مدت تقصیرها رو گردن خودش میندازه. خب وقتی این اتفاق میفته یک درگیری شدیدی توی ذهن شخص قربانی و احساسات و عواطفش به وجود میاد که این حالت برای سوزن هم رخ داده بود. بالاخره سال 89 سوزن از های اسکول فارغ التحصیل میشه و میره تا توی یک سوپرمارکتی مشغول به کار شه. توی این دوره برای بار دوم مجدد اقدام میکنه که خودکشی کنه، اما موفق نمیشه.
دلیل این خودکشی چی بود؟ سوزن مدتی بود با یه آقای متأهل وارد رابطه شده بود و خب این آقا دیده بود که سوزن خیلی انزایتی داره، خیلی درگیر دیپرشن، خیلی از نظر روحی روانی شرایطش به هم ریخته است و در نهایت گفته بود که من نمیخوام با تو این رابطه رو ادامه بدم. من حالا فکر میکنم اصلا از ابتدا رابطه برای این آقا یک رابطه جدی نبوده. سوزن خیلی جدی گرفته بود این رابطه رو، چون ببینید سوزن متاسفانه به خاطر شرایط زندگیش اصلا انتخاب‌های خوبی نمی‌کنه توی زندگیش، در رابطه با روابطش، در رابطه با آدم‌هایی که قراره بیان توی زندگیش بدترین ها رو انتخاب میکنه و به شدت هم بهشون وابسته میشه به خاطر همون کمبود اعتماد به نفسی که عقب‌تر بهش اشاره کردیم. وقتی که این آقا میگه من میخوام رابطه رو باهات کات کنم، یک عالمه آسپرین میخوره و یه حالت عودی میشه، میبرنش دکتر، معده‌اش رو شستشو میدن و اینجوری میشه که نمیتونه بمیره. توی اون بیمارستان دکتر متوجه میشه که سوزن درگیر اختلال سازگاری هم هست. فارسیش این میشد، نمیدونم حالا آیا واقعا معادل روانشناسیش به فارسی همین میشه یا نه. من یک مقدار توضیحش میدم بهتون. یک وضعیت منتالیه که البته دائمی نیست، مثل خیلی از اختلال هایی که سالیان سال آدم ها رو همراهی میکنن. و چطوری این اختلال برای سوزن به وجود اومده؟ دقیقاً به خاطر همون قطع ارتباط با اون آقای متأهل، یک حالت مارپیچی بین دیپرشن و استرس و افسردگی و همه اینا با هم توی ذهنش، توی افکارش به وجود اومده. گفتم این وضعیت دائمی نیست، اما تا 3 ماه میتونه طول بکشه. این رو هم در نظر بگیرید، این اختلال با PTSD متفاوته ها. به هر حال سوزن از بیمارستان مرخص میشه و باید با روانشناس جلسات مختلف رو برمی داشت تا به درمان روانش کمک کنه. این کار رو هم میکنه و توی یکی از اون جلساتی که با یک تراپیست داشت میرفت جلو، اون تراپیست خیلی حرف عجیبی به سوزن میزنه که من فکر میکنم حرف این تراپیست خیلی تاثیر عمیقی روی سوزن داشت. کاش این حرف رو نمیزد. ما گاهی اوقات فکر میکنیم یه سری چیزا حرف دیگه، مثلا وقتی میگیم یک روانشناسی زرد، طرف یه چیزی گفته و تموم شده رفته، اما ما متوجه نمیشیم بعضی وقتا تراپی دادن‌های زرد، تراپی دادن‌های مضر چقدر میتونه مخرب باشه تو زندگی افراد تا زمانی که اون اتفاق بده بیفته. حالا حرف این روانشناس چی بوده؟ به سوزن میگه ببین تو از نظر من داری به مادرت حسادت میکنی، چون مادرت توانایی این رو داره که مردهای درست حسابی و خوشتیپ با موقعیت خوب رو، حالا من نمیدونم مثلا به بیورلی میگفت موقعیت خوب یک آدم پدوفایل، anyway میتونه جذب خودش کنه. تو به مادرت حسادت میکنی که چرا تو نمیتونی این کارو بکنی و برای همین توی روابط بد میری، برای همین انتخابهای بد داری، برای همین مثلا رفتی با یک شخصی که متأهله وارد رابطه شدی در حالی که میدونستی این ارتباط هیچ آخر عاقبتی واسه تو نداره، اما باز همین رابطه رو ادامه دادی و وقتی هم اون آدم بریک آپ انجام داده کلی هم ناراحت شدی و خواستی خودکشی کنی. خب این حرف خیلی عجیبه و نباید به سوزن زده شه. سوزنی که به خاطر خودکشی پدرش، به خاطر تجاوزهایی که بهش اتفاق افتاده همش داره خودش رو سرزنش میکنه، حالا تراپیستش اومده بهش میگه ببین تو داری به مامانت حسودی میکنی. این حرف بسیار مخربه و داره در واقع بار مسئولیت رفتار غلط دیگران رو میندازه رو دوش شخص قربانی که در اینجا سوزن هست. به هر حال ما الان سوزنی رو داریم که بسیار توی روابط عاطفی و جنسیش سردرگمه، فقط دنبال تایید شدن، تایید گرفتن از مردان دیگه است و برسیم به سال 91. سالی که با دیوید همسرش که اول پرونده گفتیم ازدواج میکنه. این ازدواج اصلا ازدواج از سر عشق و علاقه نبود، ازدواجی بود فقط برای اینکه از اطرافیانش تایید بگیره، بگه که ببینید من هم ازدواج کردم، ببینید من هم متأهلم، ببینید منم زندگیم درست حسابیه. بلافاصله هم بعد از ازدواجش پشت سر هم صاحب 2 فرزندی میشه که ما توی اینترو راجبش صحبت کردیم. رابطه سوزن با همسرش از همون ابتدا پر از درگیری بود. چرا؟ خب اولین دلیل رو که گفتیم، اصلا این 2 از سر عشق و علاقه با هم زندگی نکردن. سوزن ازدواج کرد فقط برای اینکه تاییدیه از سمت اطرافیانش بگیره. مورد دوم، سوزن با وجود مشکلات منتالی زیادی که داشت سعی می‌کرد مثل یک فرد بالغ به عنوان
همسر و مادر رفتار کنه، در حالی که واقعا اینطور نبود. واقعا درونش یک کودک تروما زده‌ای وجود داشت که باید درمان میشد و درمان نشده بود. تمام مدت با همسرش مشکل داشتن. تمام مدت به خاطر خیانت و بی‌اعتمادی آرگومنت های خیلی زیادی بینشون به وجود می اومد. چندین و چند هفته، چند ماه با هم قطع ارتباط میکردن و باز دوباره برمیگشتن به هم. اما به هر حال توی یه دونه از همین دعواها و بعدش جدا شدنها، سوزن وارد یک رابطه میشه با یک آقای 27 ساله به نام تام. تام یک آقای هنرمندی بود و خیلی پولدار بود، وضع مالیش خوب بود چون که پدرش صاحب یک شرکت خیلی مطرح بود. سوای وضع مالی خوب و حالا سن و سال و شرایط عالیش، خیلی هم هندسام بود، خیلی جذاب بود. از این ظاهرهایی داشتش که همه دخترها واقعا دوست داشتن باهاش توی ارتباط باشن. ما هم فراموش نکنیم سوزن به شدت توی ناخودآگاهش این وجود داره که من باید از نظر روابط جنسی تایید بگیرم از سمت مردها، یعنی جوری باهاشون وارد رابطه شم که در انتها به سکس تبدیل شه و توی اون سکس هم جوری رفتار کنم که اون مرد از من راضی باشه. خب تام هم که بدش نمی اومد سوزن از همون روزای اول بگه بیا با هم سکس کنیم و همین میشه که یک ارتباطی بینشون برقرار میشه. سوزن اسمیت با عقلش رفتار نمیکنه، فکر نمیکنه، جلو نمیره، بلکه با احساساتش عمل میکنه و تصمیم گیری ها رو انجام میده. همین هم باعث میشه که نتونه فول پکیج رو نگاه کنه، نتونه خوبی و بدی رو در آدم ها نگاه کنه. مثلا ببینه که خب اوکی، اگر این تام خوشتیپ، خوشگل، خوش سکس، جوون، پول داره، اما فلان و بیسار و نمیم چیچیش هم آپشن های بد این آدمه. آیا من حاضر هستم در کنار این آپشن های خوب که کفه این ترازوه آپشن های بدش رو هم تحمل کنم، یا اون کفه ترازوی آپشن های بد سنگین تره؟ نه، نمیارزه به توی رابطه بودن با این آدم. همین میشه که نمیفهمه بابا من از نظر تام فقط جنبه سرگرمی و خوشگذرونی دارم. و واقعا هم همین بود. تام به سوزن فقط از این نظر نگاه میکرد که یه دم دستی دیگه، یه کسی هست که هر وقت دلم سکس بخواد میرم با این آدم سکس میکنم، هر موقع حوصله‌ام سر بره هیچ زن دیگه ای تو دست و بالم نباشه، سوزن همیشه در خونش به روی من بازه. در حالی که تام برای سوزن همچین ارتباطی نبود. سوزن خیلی به تام وابسته شده بود، خیلی بهش علاقه داشت و اصلا جوری بود که داشت فکر میکرد من دیگه از همسرم جداشم و برم زندگیم رو با تام ادامه بدم. سوزن نمیتونست نگاه کنه که تام یک مرد بسیار چارمینگ، هندسامه، با موقعیت‌های خیلی عالی تر از من. چرا باید بیاد سراغ من؟ چرا اومده سمت من؟ جز اینه که واقعا من حالت دم دستیم براش. اما ما این رو میبینیم، سوزن نمیتونست ببینه. اون اتفاقی هم که نباید بیفته افتاد توی رابطه این دو نفر. بعد از مدتی تام میبینه که ای بابا تو ارتباط بودن با یک زنی که متأهل، چند تا بچه داره، به هر حال یه سری محدودیت ها توی زندگیش هست، خیلی سخته. به علاوه اینکه خب جایگاه اجتماعی سوزن از تام خیلی هم پایین تر بود و همین میشه که بالاخره بعد از یه مدت به سوزن میگه میدونی چیه، رابطه من و تو انتهایی نداره، به هیچ جا نمیرسه و ما باید از هم جدا شیم. یعنی دقیقاً بعد از یه مدت وقتی عشق و حالش رو انجام داد و دیگه سوزن براش تکراری شد، این حرف رو به سوزن زد. اونطوری هم نبود که فیس تو فیس بشینه بهش بگه حالا توی یک حالت خوب، یک نامه برای سوزن مینویسه و توی اون نامه این حرفا رو میزنه که ما باید از هم جدا شیم. این نامه به دست سوزن میرسه و به معنای واقعی تخریبش میکنه. واقعا حالش رو بد میکنه. دوست داشت هر خبری بشنوه به جز این که ببینه تام میخواد باهاش بریکاپ انجام بده. و اینجا میشه که خیلی احساس تنهایی میکنه، خیلی احساس میکنه که من دیگه هیچ کس رو توی زندگیم ندارم. گفتم خیلی به تام وابسته بود. ما الان رسیدیم به اون خط زمانی که داشتیم اول پرونده ازش صحبت میکردیم. گفتیم رسیدیم به خط زمانی که اول پرونده ازش حرف زدیم، موقعی که چند روز بچه‌های سوزن گم شدن و چند روز قبلش هم سوزن اون نامه رو از تام دریافت کرده بود. برگردیم به تحقیقات پلیس.
تا روز دوم تحقیقات تیم پلیس واقعا فکر میکردن که سوزن از جای بچه‌هاش خبر داره و حالا داره یه ذره بازی میده، به خاطر اینکه از نظر منتالی خیلی استیبل نیست، بچه‌ها رو برده گذاشته یه جایی یا با آدمربای بدبستونی داره. به هر حال بچه‌ها حالشون خوبه، بچه‌ها زندن و امید داشتن که بتونن این بچه‌ها رو پیدا کنن. برای همین مدام باهاش مصاحبه میکردن. توی مصاحبه بهش میگفتن که تو مطمئنی از جای بچه‌هات خبر نداری؟ مطمئنی نمیدونی اون شخصی که بچه‌هاتو دزدیده کجان؟ حالا نمیتونی حدس بزنی که بچه‌ها کجا میتونن باشن. ولی رفتار سوزن خیلی توی بازجویی‌ها عجیب بود. اصلاً راجع به بچه‌هاش صحبت نمی‌کرد. تمام مدت حرف‌ها و تاپیک پلیس رو ربط میداد به تام. هی میپرسید شما از تام خبر ندارید؟ شما نمیدونید تام میخواد برگرده یا نه؟ و اونجا پلیس تازه حالتی بود که این تام کیه این انقدر ازش حرف میزنه. یادتونه گفتیم سوزن داستان‌های متفاوتی به پلیس تحویل میداد. یکی از این داستان‌ها خیلی به درد پلیس میخوره. نه به خاطر اینکه واقعی باشه، اتفاقا برعکس، به خاطر اینکه این داستان کاملا مشخص بود ساختگی به درد پلیس میخوره. سوزن به پلیس میگه توی فلان خیابون آدمربایی و دزدی ماشین من اتفاق افتاد. اون خیابون چی بود؟ یک چراغی داشت که چون خیلی چهارراه خلوتی بود، اون چراغ سنسور داشت. من نمیدونم همچین حالتی رو ما توی همچین چراغ‌هایی رو توی ایران داریم یا نه، چون زمانی که من ایران بودم ندیده بودم. حالا موضوع البته مال خیلی سال پیشه، شاید جدیداً توی ایران اومده باشه. یه سری از چهارراه‌هایی که خیلی خلوته وجود داره، ثانیه شمار نداره. هر موقع ببینه که چهارراه میخواد شلوغ شه، بر اساس اون سنسور خودش چراغ رو قرمز میکنه و سبز میکنه. سوزن داشت میگفت شخص آدمربا و شخصی که ماشین رو دزدیده تو اون چهارراه بوده و بعد پشت چراغ قرمز چند لحظه توقف میکنه، چراغ سبز میشه و میره. حالا مشکل این داستان چیه؟ مشکل اینه که توی اون تقاطعی که هیچ ماشینی وجود نداره، اون هم توی اون ساعت از روز، چراغ اصلا قرمز نمیشه. این آدم چیو پشت چراغ چند دقیقه وایساده؟ پس بعد از شنیدن این ادعا پلیس مطمئن شده بود که این حرف سوزن که یکی اومد و بچه‌ها رو دزدید و ماشین رو دزدید کامل اشتباهه. حالا نمیدونستن کلیت داستان چیه، اما میدونستن یک چیز بزرگ این وسط دروغه که سوزن داره بهشون دروغ میگه. یک تیکه بزرگی از پازل هنوز دست سوزنه که پلیس ندارتش. پلیس ناامید نمیشه، بازجویی‌ها رو ادامه میده و بالاخره بعد از 9 روز سوزن اسمیت میشکنه. به قتل بچه‌هاش اعتراف میکنه، به قتل مایکل 3 ساله و الکساندر 14 ماهه و سوزن رو بازداشت میکنن. این که میگم سوزن میشکنه واقعا همینطور بود. توی یکی از بازجوییاش شروع میکنه گریه کردن، نان استاپ گریه کردن، به زانو میفته و در حالی که کل ماجرا رو تعریف میکنه اعتراف میکنه که اون کسی بوده که بچه‌هاش رو کشته. در واقع توی این داستان هیچ شخص رنگین پوستی وجود نداشت، هیچ دزدی نیومد با اسلحه تهدیدش کنه و ماشین و بچه‌ها رو برداره ببره، بلکه این خود سوزن بود که بچه‌هاشو توی صندلی عقب ماشین نشوند و ماشین رو رها کرد توی دریاچه، همون دریاچه‌ای که اول پرونده گفتیم کنارش وایساده بود و رفت سراغ پلیس. حالا داستان از چه قرار بود؟ بر اساس اعترافات خود سوزن دارم براتون تعریف میکنم. میگه هلوش ساعت 3:30 ظهر بود که نامه تام دستم رسید. خیلی حالم بد شد، خیلی ناراحت شدم، نمیتونستم بیشتر از این توی اون شرکتی که دارم کار میکنم بمونم. شرکت رو ترک کردم و مستقیم رفتم سراغ مهد کودک بچه‌هام و از اونجا برشون داشتم. تمام مدت فکر این تو سرم بود که رابطه من با تام هم تموم شد و اینکه من چجوری میتونم زندگیم رو بدون تام ادامه بدم. وسط راه توقف میکنه، با یکی از دوستاش صحبت میکنه به امید اینکه آرومتر شه، اما اون دوستش هم خیلی نمیتونه در رابطه با این موضوع آرومش کنه. حرفایی بهش تحویل میده مثل اینکه خوب شد بابا این رابطه تموم شد و اون آدم به درد تو نمیخورد و تو باید بری دنبال یکی که در حد خودت هست و حالا مثلا اول سعی کن از همسرت جداشی، بعد بری سراغ یه رابطه دیگه و کلا چیزهایی نبود که سوزن توی اون شرایط دلش میخواست بشنوه. مجدد سوار ماشین میشه، به شرکت برمیگرده
میره تلاش کنه برای تام نامه بنویسه، یک نامه‌ای واسش مجدد ارسال کنه به امید اینکه این رابطه رو بتونه فیکس کنه، بتونه اوضاع رو درست کنه، اما هیچ چیزی تو ذهنش نمیومد، نمیدونست باید چی بنویسه. حرف‌هایی که تام توی نامه نوشته بود مدام تو سرش تکرار میشد. ساعت 6 بعد از ظهر میرسه خونه، برای بچه‌هاش پیتزا درست میکنه، دوباره با یکی از دوستاش تماس میگیره به امید اینکه ببینه آیا تام با این دوستش صحبتی کرده، آیا خبری از سوزن گرفته، که خب ما میتونیم حدس بزنیم نه، تام اصلا خبری از سوزن نگرفته بود، اون دوست سوزن هم هیچ خبری از تام نداشت. بعد از این تماس سوزن احساس ناامیدی بیشتری میکنه. دور و بر ساعت 7:30 الی 8 بعد از ظهر مجدد لباس تن بچه‌ها میکنه، بهشون میگه میخوایم بریم بیرون، سوار ماشینشون میکنه، کمربندشون رو میبنده، صندلی عقب نشسته بودن و تصمیم میگیره که یه ذره رانندگی کنه، شاید فکرش ذهنش با رانندگی کردن آروم شه. حدود 1 ساعت فقط داشت اطراف اون محوطه‌ای که رودخونه بود، اون منطقه همینطوری هی میچرخید، دور میزد و تمام مدت به گفته خودش یک میل، یک فکر تو سرش بود، اون هم میل به مردن. میگفت من خیلی احساس تنهایی میکردم. گفتیم توی اون منطقه هی داشت میچرخید دیگه، چشمش میخوره به دریاچه‌ای که بود، یهو این فکر تو سرش میزنه که اوکی، فاکیت، ولش کن، من اصلا میخوام جونم رو بگیرم، این زندگی ارزش زندگی کردن نداره و میخوام خودکشی کنم. توی لحظه این فکر میاد تو سرش که با ماشین با بچه‌ها برم راست مستقیم توی این دریاچه، اما در نهایت وقتی که ماشین رو میبره نمیتونه جون خودش رو بگیره، پیاده میشه و فقط بچه‌ها رو میندازه توی دریاچه. در حالی که وایساده بود کنار دریاچه، فرو رفتن ماشین رو توی آب میدید، بچه‌هاش رو میدید که قطعا داشتن فریاد میزدن، قطعا داشتن گریه میکردن، قطعا داشتن اسم سوزن مادرشون رو صدا میکردن. همه این صحنه ها رو داشت تماشا میکرد و همونجا وایساده بود. مقامات و پلیس محل ماشین رو از سوزن میپرسن، میرن به جایی که سوزن ماشین رو رها کرده بود، یک مقدار اون دریاچه رو جستجو میکنن و توی جستجوهای اولیه نتونستن ماشین رو پیدا کنن، به خاطر اینکه فکر میکردن ماشین حدود 30 فوت از اون بخش حالت ساحل فاصله داره، اما در واقع 122 فوت فاصله داشت و توی عمق 80 فوتی آب ماشین فرو رفته بود. بالاخره ماشین رو پیدا میکنن. وقتی که ماشین رو میکشن بیرون، جسد بچه‌ها داخل ماشین بود. اولین کسی که ماشین رو دیده بود و داشتن میکشیدن بیرون یک حرفی میزنه خیلی برای من ناراحت کننده بود. میگه اولین صحنه‌ای که دیدم وقتی ماشین داشت میومد بیرون، رد یک دست کوچیک از بچه‌ها روی پنجره ماشین مونده بود. وقتی ماشین میاد بیرون، هر دوی بچه‌ها هنوز توی صندلی عقب نشسته بودن، جونشون رو از دست داده بودن و کمربندشون بسته شده بود، یعنی این بچه‌ها حتی نتونسته بودن کمربند ایمنیشون رو باز کنن. پلیس مطمئن بود دلیل این قتل این بوده که سوزن میخواسته رابطهش رو با تام نگه داره، اما خود سوزن این رو قبول نداشت و توی مصاحبه هاش با پلیس میگفت که نه، من این قتل رو از قبل برنامه ریزی نکرده بودم و فقط اون لحظه منتال هلتم رو از دست دادم، توی شرایط روانی مناسبی نبودم، برای همین این کار رو کردم. در واقع بخشی از اعترافنامش به این صورت بود که من بهتون میگم. میگه وقتی که خونم روز سه‌شنبه ترک کردم خیلی ناراحت بودم، نمیخواستم دیگه زنده بمونم، احساس میکردم که اوضاع بدتر از این امکان نداره برام به وجود بیاد توی زندگیم. یکم رانندگی کردم تا آرومتر شم، تو فکرم این بودش که برم خونه مادرم، ولی هر چقدر بیشتر رانندگی میکردم اضطراب بیشتری میگرفتم. احساس میکردم من نمیتونم مادر خوبی باشم، اما از طرفی هم نمیخواستم بچه‌هام بدون مادر بزرگ شن. اشاره به این که فکر خودکشی توی سرش بود. حس میکردم دیگه وقتشه به زندگی هر سه تامون پایان بدم تا دیگه هیچ غم و اندوهی تو زندگی من و بچه‌هام نباشه. هیچ وقت توی زندگیم این میزان از غمگین بودن و اندوه و تنهایی رو حس نکرده بودم. عاشق یک نفر بودم به اسم تام که اون آدم هم منو دوست نداشت و این موضوع خیلی برام غیر قابل هضم بود، خیلی برام غیر قابل درک بود. چرا نباید من رو انتخاب کنه؟ وقتی که نزدیک دریاچه شدم خیلی ترسیده بودم، مطمئن نبودم که میخوام زندگیمو بگیرم تموم کنم یا نه. اما همونطوری که گفتم انقدر از نظر روانی به هم ریخته بودم که در نهایت احمقانه ترین تصمیم رو گرفتم و اجازه دادم بچه‌هام بدون من توی آب غرق شن.
اون لحظه‌ای که ماشین دیگه داشت تا انتها توی آب فرو میرفت، یهو به خودم اومدم، شروع کردم به فریاد زدن. گفتم اوه گاد، من چیکار کردم؟ چرا اجازه دادم این اتفاق بیفته؟ و اگر که میتونستم به گذشته برگردم، هرگز این کار رو با بچه‌هام نمی‌کردم. ازشون طلب بخشش میکنم و امیدوارم که توی قلبشون منو ببخشن، گرچه خودم هرگز نمیتونم خودم رو ببخشم. من میدونم که توی وضعیتی هستم که نیاز به کمک دارم. از روز اولم میدونستم شرایط روانی نامناسبم ممکنه کار دستم بده. همیشه هم از این موضوع میترسیدم، اما نمیدونستم باید چی کار کنم. هیچ کس نبود تو زندگی من بهم کمک کنه. دلیل این که در نهایت به پلیس اعتراف کردم این بودش که معتقد بودم بچه‌های من سزاوار آرامشن و همه باید بدونن که چه اتفاقی براشون افتاد. من نتونستم بعد از 9 روز با وجدان خودم کنار بیام و به گفتن دروغ‌هام ادامه بدم. با گفتن حقیقت یک بار خیلی بزرگی از روی دوشم برداشته شد، اما الان میدونم که راه خیلی طولانی و سختی رو پیش رو دارم. از خدا میخوام بهم قدرت بده تا زنده بمونم و با سختی‌های زندگیم روبروشم. تمام ایمانم به خداست. میدونم که خدا از من مراقبت میکنه. این خلاصه ای از کلیت اعتراف‌های سوزان بود که البته اون قسمتی که گفت خدا از من مراقبت میکنه و اینا، من خیلی دلم میخواست یک شیشکی ببندم، نبستم. شما اگه دوست دارین ببندین. اما باز برگردیم به داستان پلیس. پلیس از همون اول به سوزن شک داشت دیگه. گفتیم از همون روز دوم سوم، از همون روزی که اولین استیتمنت سوزن رو دید، یه جورایی تو سرش این بود که نکنه خود سوزن دست داشته باشه توی کشتن پسرهاش یا مفقود شدنشون، یا از اینکه چه کسی بچه‌ها رو دزدیده خبر داشته باشه. یکی از این سه تا احتمال رو میداد. فقط به یه سری شواهد نیاز داشت تا بتونه این فرضیه رو اثبات کنه. داستان سوزن هم خیلی مورد توجه رسانه‌ها قرار گرفت و نه فقط رسانه‌های داخلی بلکه حتی رسانه‌های بین‌المللی. یک مجله‌ای به اسم پیپل هست که عکس سوزن رو چاپ کرده بودن روی جلد اولشون و گنده نوشته بودن که آیا سوزن سزاوار مرگه. مردم خیلی عصبانی بودن. سوزن رو به عنوان یک مادر واقعا بیرحم و وحشی میدونستن، مادری که جون بچه‌هاش رو گرفته، مادری که روزها تقریباً 2 هفته 9 روز مردم رو فریب داده دیگه، با احساسات مردم بازی کرده. توی استیتمنت ها همش میگفت یکی بچه‌مو دزدیده، اشک تمساح میریخته، در حالی که تمام مدت میدونست بچه‌هاش کجان و چه بلایی سرشون اومده. به هر حال سوزن الان دستگیر شده و با هیچ وثیقه‌ای نمیتونه از زندان بیاد بیرون تا روزی که دادگاهاش برگزار شه. پس باید تا برگزاری دادگاه توی زندان بمونه. یک وکیلی وکالت سوزن رو به عهده میگیره به اسم دیوید بروک. این وکیل هدفش این نبود که بیاد جوری شرایط رو برای سوزن پیش ببره که بگه این آدم بیگناهه و قتل انجام نداده و اصلا خب میدونید انقدر مدارک بر علیه سوزن زیاده که نمیشه اینجوری جلو برد. هدف این وکیل این بود که بتونه مجازات اعدام رو از روی سوزن برداره. این وکیل هم خیلی وکیل گرونی بود و سبب این میشه که خونه‌شون رو بفروشن و پول این خونه رو بدن برای این وکیل. حالا باز اینجا یک تناقضی وجود داره در منابع. توی بعضی از منابع گفته شده بود که خانواده سوزن این کار رو میکنن. توی بعضی از منابع گفته شده بود همسرش این کار رو میکنه. چرا میگم این مقدار تناقض وجود داره؟ چون من داشتم مصاحبه های همسر سوزن رو که بعدها میدیدم، یعنی چندین سال که از مرگ بچه‌هاشون گذشته و همسرش با مجله های رسانه های مختلف مصاحبه کرده بود، خیلی ناراحت بود، خیلی عصبانی بود و توی مصاحبه‌اش تمام مدت میگه که سوزن زندگی من رو نابود کرد، زندگی بچه‌هامون رو نابود کرد. یه ذره با عقل من جور در نمیاد که یه همچین آدمی که چنین تصوری داره و از پارتنرش ناراحته به خاطر قتل بچه‌هاش بیاد خونه رو بفروشه و بده برای پول وکیل. شاید هم از دست همسرش واقعا ناراحت بود اما خواست خونه رو بفروشه و بده که حداقل همسرش اعدام نشه. نمیدونم، اما این دوتا روایت وجود داشت و من هر دو رو به شماها گفتم در رابطه با مدل وکیل گرفتنشون. یه ادا اصول دیگه ای هم باز توی این پرونده به وجود میاد. من براتون میگم. چند روز قبل از شروع محاکمه ها سوزن میگه که من میخوام به مسیحیت رو بیارم. یک کشیشی رو خبر میکنن، میاد تو مطبوعات اعلام میکنن که سوزن غسل نمیدونم تعمید گرفته و تعمید، درست دارم میگم نمیدونم، من اصلا این چیزای مذهبی رو واقعا خیلی سر در نمیارم چون هیچ علاقه ای ندارم، ولی به هر حال مسیحی شده و از این حرفا.
میدونید چیزی که ما خیلی زیاد دیدیم، افرادی که میزنن میکشن آدمهای واقعا بیچاره رو، کودکان رو، افراد دیگر رو، و بعد یهو تو زندان یادشون میفته که ای وای ما باید مذهبی بشیم. برسیم به 11 جولای سال 1995، روزی که قاضی حکم میده سوزن از نظر روانی قادر به حضور توی جلسات محاکمش هست و باید دادگاهاش شروع شه. البته دکتر روانشناسی که داشت سوزن رو بررسی میکرد معتقد بود که نه، سوزن هنوز خیلی از نظر منتالی حالش خوب نیست چون هنوز افکار خودکشی داره، اما قاضی میگه که نه، جلسات باید شروع شه و توی 18 جولای محاکمه سوزن آغاز میشه. متاسفانه همون روز یک بمبگذاری توی یکی از ساختمان‌های نزدیک اون دادگاه اتفاق میفته و هنوز محاکمه آغاز نشده، تموم میشه، چون مجبور میشن که ساختمان‌های اطراف رو خالی کنن، تخلیه کنن، از جمله همون ساختمونی که سوزن داخلش دادگاه داشت. پس دوباره چند ماه عقب میفته و این چند ماه عقب افتادن دادگاهش حالتی بود که دیگه اینجا قطعاً سوزن از نظر منتالی حالش بهتر شده بود و دیگه هیچ دکتری نمیتونست بهانه بیاره که نه دوباره یه ذره بندازین عقب، سوزن از نظر منتالی خیلی استیبل نیست. دادستانی دادگاه رو با حرفهایی شروع میکنه که برای بقیه داشت تصویرسازی میکرد سوزن یک زن خودخواه و فریبکاره، بچه‌هاش رو برای رابطه عاشقانش قربانی کرده و هیچ رحمی نباید به این آدم بشه. خب دادگاه اصلا خیلی تند و تیز از طرف دادستانی شروع شد. بعد از حرفهای دادستانی تیم دفاعیه سوزن میاد جلو، از هیئت منصفه میخواد که لطفاً خودتون رو جای سوزن بذارید. سوزنی که همیشه کاراکترش خیلی مضطرب بوده، از کودکی زندگی بسیار آشفته‌ای رو تجربه کرده، زندگی عاطفیش همیشه بد بوده و هر کسی ممکنه توی این شرایطی بچه‌هاشو غرق کنه. اما خب هیچ اشاره‌ای هم نمی‌کردن که سوزن مشکلات روانی واقعاً زیادی داره. رفتار خود سوزن هم خیلی عجیب بود. در طول محاکمه تمام مدت خیلی آروم نشسته بود سر جاش، روزنامه میخوند، با اشیای کوچیک ور میرفت و اصلا شما آشفتگی و اضطراب رو توی رفتار و چهرش نمیدیدید. البته که 8 ماه زندانی بودن هم خیلی روی ظاهرش تاثیر گذاشته بود. سوزنی که حالا همیشه سعی میکرد خوش‌پوش و خوش لباس باشه، لباسهای خیلی ساده تنش کرده بود، یه عینک قدیمیای زمانی مدم بود، این عینک رو زده بود و میگم از نظر ظاهری واقعا قیافش عوض شده بود. این رو هم بگم که فضای دادگاه رو خیلی بهتر بتونید درک کنید. شخصی که دادستان بود یک جوون 32 ساله بود، تجربهش کم بود، اما واقعا آقای ماهری بود توی کارش و کم کم دیگه نوبت پلیس هایی میرسه بیان شهادت بدن، پلیس هایی که با سوزن صحبت کرده بودن، ازش اعتراف گرفته بودن یا روزهای اول قبل از اینکه سوزن اعتراف کنه بازجویی باهاش انجام داده بودن. یکی از این پلیسا میاد اون داستان طرف اومد ماشینم و دزدید و پشت چراغ قرمز استاپ کرد و اون داستان رو تعریف میکنه و خیلی کامل توی دادگاه این موضوع رو باز میکنه که به این دلیل به اون دلیل این داستان سوزن اصلا با عقل جور در نمی اومد. یعنی اینا رو داشتن برای چی میگفتن که بگم ببینید فقط سوزن چقدر دروغ به ما تحویل داده تا روزی که بالاخره اعتراف کنه. گفتم بهتون چندین و چند بار داستان‌هاشو توی بازجویی تغییر داد. یک پلیس دیگه میاد میگه که از همون ابتدا مشخص بود سوزن داره دروغ میگه. چرا؟ چون اصلا نمیتونست یک چهره درست و حسابی و ثابتی از اون شخص دزد، از اون شخص آدم رو با برای ما توصیف کنه. سوای این که مدام داستانش رو عوض میکرد، مدام جزئیات چهره شخص آدم رو هم عوض میکرد. فقط یه چیز تو صحبت‌هاش یکسان بود، اونم این که این آقا رنگین پوست بود. میدونید یه چیزی شنیده بودین، چیزهای نجات پرستی رو شنیده بود، پیش خودش فکر می‌کرد خب حالا من اگر بگم دزد رنگین پوسته دیگه کسی با من کار نداره و پلیس میره شروع میکنه دونه به دونه تمام افراد سیاه پوست رو دستگیر میکنه، میارتشون، میگه تو این بچه‌ها رو دزدیدی. دیگه شهر بازی هم نیست دیگه سوزن. ولی به هر حال این پلیس میگه که آره مدام مثلا اول میگفت سایز دماغش بزرگتره، بعد توی تشخیص چهره دوباره سایز دماغو کوچیک‌تر میگفت. هی عوض می‌کرد این جزئیات صورت رو و وقتی این جزئیات خیلی عوض میشه یعنی چی؟ یعنی طرف داره دروغ میگه. تو چشم‌های شخص آدم رو با چند دقیقه خیره شدی، باهاش صحبت کردی، بگو مگو داشتید، به گفته خودت دیگه، به گفته خودت تو با این آدم کلی حرف زدی. اون به تو گفته که ماشینو بده، تو گفتی نه بچه‌ها رو ول کن، اون گفته نه بچه‌ها رو نمیتونم ول کنم. خب یه چند دقیقه حرف زدی. چطوریه که تو
نمیتونی هیچ توصیفی از قیافه این آدم داشته باشی، در حالی که دقیقاً همون موقع هم نیروی پلیس رو خبر کردی. میدونید موضوع مثلا مال نیومد 4-5 روز بعد به پلیس اعتراف کنه بگه که بچه‌های منو دزدیدن، همون لحظه رفت به پلیس گفت یکی ماشین منو دزدیده و همون لحظه نمیتونست قیافه این آدم رو برای پلیس بازسازی کنه. توی جلسات دادگاهش یک مأمور FBI میاد، تستای پلیگرافی که انجام داده بودن با سوزن رو نشون میده توی دادگاه و یه حرفی میزنه. میگه تمام مدت که ما داشتیم با دروغ سنج از سوزن تست میگرفتیم یه چیز واقعا اذیت کننده بود. فکر کنم منظورش حالا همون تو مخ بود، خیلی داشت مؤدبانه میگفت. میگه آره یه چیز خیلی واقعا اذیت کننده بود، اونم این که تمام مدت سوزن توی صحبت‌هاش ادای گریه رو در می آورد، صدای گریه رو در می آورد، هیچ اشکی از چشماش نمی اومد و این واقعا برای من انوینگ بود. دادستانی یه چیز دیگر رو هم رو میکنه که تا اون لحظه وکلای سوزن اصلا بهش اشاره نکرده بودن، خود سوزن هم اشاره نکرده بود. اونم نامه‌ای بود که تام برای سوزن نوشته بود. یادتونه دیگه ما گفتیم پلیس معتقد بود، ایمان داشت، یقین داشت که سوزن به خاطر رابطش با تام بچه‌ها رو کشته، اما خود سوزن میگفت نه، من یه لحظه کنترلم رو از دست دادم و هیچ انگیزه دیگه ای نداشتم، این قتل از قبل برنامه‌ریزی شده نبود. و پلیس تا اون لحظه مدرکی نداشت که بتونه حرفش رو ثابت کنه، اما حالا داشت. این مدرک، حالا این نامه چیه؟ اون کارشناس غواصی که رفته بود ماشین رو از آب کشیده بودن بیرون و داشت لوازم داخل ماشین رو بعد از اینکه ماشین از آب اومده بیرون بررسی میکرد، نامه تام رو پیدا میکنه. توی این نامه تام خیلی واضح نوشته بود که ارتباط من و تو دیگه با هم تموم شده و برگ برنده عالیه برای این که میتونه توی دادگاه نشون بده سوزن برای کشتن بچه‌هاش انگیزه داشته. اونم این بوده که رابطه شکست خوردش رو نجات بده. حالا چرا اینو میگیم؟ به خاطر محتوای این نامه. تام توی نامه چی نوشته بود؟ نوشته بود ببین سوزن، یه سری چیزا راجع به تو وجود داره که به درد من نمیخورن و بله من راجع به بچه‌هات حرف میزنم. مطمئنم بچه‌هات خیلی بچه‌های خوبی هن، اما این برای من اهمیتی نداره که تو بچه‌های خوبی داری یا نه. حقیقتش من اصلا دلم نمیخواد با یه آدمی که بچه داره توی رابطه باشم. پیدا شدن این نامه خیلی چیزه عالی بود برای تیم پلیس. دیگه سوزن و تیم وکلاش نمیتونستن بگن نه این آدم یه لحظه دیوونه شد و این داستانهایی که ما در پرونده ها دیدیم. اتفاقا تام رو هم توی دادگاه به عنوان شاهد میخوان. تام میاد و اعتراف میکنه، میگه بله من با سوزن قطع رابطه کردم به خاطر اینکه بچه‌هاش توی زندگی رو مخ من بودن و من دوست نداشتم بچه داشته باشه، اما منظور من این نبود که برو بچه‌هاتو بکش. منظور من این بود که من نمیخوام سوزن رو داشته باشم. 3 تا از همکارای سوزن میان توی دادگاه شهادت میدن، میگن که سوزن از ما یه بار پرسیده بوده که اگه من بچه نداشتم، اگه به نظرتون من توی جوونی ازدواج نمی‌کردم زندگیم متفاوت‌تر میشد؟ به نظرتون من اشتباه کردم که بچه دار شدم؟ خب این شهادت همکاراش هم خیلی بر علیه سوزن هست. این رو هم بگم اون پاتولوژیستی که مسئول کالبد شکافی مایکل و الکس بود توی دادگاه میگه که بچه‌ها 100% بر اثر غرق شدن جونشون رو از دست دادن. حالا از این طرف وکلای سوزن خیلی تلاش داشتن که بگن سوزن آدمیه که تمام مدت توی زندگیش درگیر افسردگی بوده و از بیماری‌های شدید روانی رنج می‌برده. میدونید اینجا که دیگه دادگاه بیخ پیدا کرد. یادتونه چند دقیقه پیش گفتم اوایل دادگاهش مثلا اشاره نمی‌کردن به مشکلات روانی سوزن، اما حالا که دیگه بحث این نامه اومده بود و دیگه خیلی همکارا اومده بودن داشتن شهادت میدادن، خود تام اومد شهادت داد، حالا دیگه وکلاش زوم شده بودن روی این موضوع منتال هلتش استیبل نیست و مشکلات روانی زیاد داره و اختلال زیاد داره و این حرفا. چند تا متخصص میارن، دکترهای قبلی که سوزن باهاشون صحبت کرده بود، جلسات تراپی برداشته بود رو به عنوان شاهد میارن، میگن که این آدم چندین و چند بار در طول زندگیش تلاش داشته که خودکشی کنه. و بخوام خیلی خلاصه بهتون بگم تاریخچه بزرگی از مشکلات روانی سوزن در کل زندگیش توی دادگاه ارائه میشه. یک مددکار اجتماعی هم میاد توی دادگاه‌های سوزن و شهادت میده، میگه که سوزن وقتی 14-15 سالش بود مورد سوء استفاده جنسی، مورد تجاوز از سمت ناپدریش قرار می گرفته.
واقعا اینجای پرونده برای من خیلی عجیب بود. بورلی راسل رو میخوان توی دادگاه ها، میاد توی دادگاه ها اعتراف میکنه به این که بله من زمانی که سوزن نوجوان بود سکشوال ابیوز انجام میدادم و سوزن فقط و فقط قربانی این زندگی بود. چرا میگم نکته عجیب؟ به خاطر این که ببینید چند بار این آدم راجب تجاوزهاش صحبت شده توی این پرونده و حالتیه که اصلا انگار هیچ کس نمیخواد از این آدم شکایت کنه. خیلی عجیبه. شما از چی میترسید؟ چرا از این آدم؟ این آدم یک شخص متجاوزه، شاید به افراد دیگه هم حتی تجاوز کرده، کسی چه میدونه. دادستانی یه چیز دیگر رو هم راجع به سوزن مطرح میکنه. میگه که سوزن توی 6 هفته قبل از قتل با 4 تا مرد مختلف سکس داشته. تیم وکلاش سعی میکنن از این موضوع استفاده کنن. میگن که خب آره ما که میگیم این آدم از نظر منتالی خیلی استیبل نیست، خیلی شرایط روانیش خوب نیست. کسی که شرایط روانیش خوب باشه آخه در حالی که متأهله و با یک نفر دیگه توی رابطه است با 4 تا آدم دیگه هم میره سکس کنه؟ نه دیگه، پس این آدم مشکل داره. اینجا سوزن خودش از خودش دفاع میکنه. میگه که نه، این سکس هایی که داشتم برای من کاملا بی‌معنی بود. اولا اینکه خب من نمیتونستم خیلی تصمیم درستی بگیرم و به خاطر اینکه میخواستم تام رو اذیت کنم با این آدم ها، چون تام هم این کارو میکرد، تام هم میرفت با زنای دیگه، رفتم با این آدم های مختلف با 4 تا مرد رندوم سکس کردم. به علاوه اینکه زندگی من برام مهم بود، من اگر زندگیمو دیگه نمیخواستم، من اگر بچه‌هامو نمیخواستم، از همسرم جدا میشدم. بهش میگن تو مگه نمیگی تا وسطا با ماشین رفتی ولی بعد پیاده شدی، پشیمون شدی از اینکه جون خودتو بگیری؟ میگه چرا؟ غریزه بقا باعث شد که من از ماشین پیاده شم و نتونم جون خودم رو بگیرم، نتونم به خودکشیم ادامه بدم و فقط بچه‌هام مردن. اما این غریزه، تو اگر غریزه‌ای داری به اسم غریزه بقا که باعث شده دقیقه 90 یهو به خودت بیای که ای وای من دارم خودم رو میکشم، این غریزه باید ادامه داشته باشه و شامل این میشه که شما بری با آمبولانس تماس بگیری، فریاد بزنی، تو سر خودت بزنی، تلاش کنی بچه‌هاتو نجات بدی، بگی آقا یان دیوانه شدم این کارو کردم ولی بیاید بچه‌های من زیر آبن. نه اینکه 9 روز همه رو بازی بدی و بعد 9 روز تازه شروع کنی اعتراف کردن. غریزه بقایی ما نمیبینیم. خب دیگه وقتشه که دادگاه‌های سوزن تموم شه. انگیزش هم که مطرح شده بود دیگه، اصلا شکی نبود توی این موضوع که سوزن بچه‌ها رو برای این به قتل رسونده که بتونه رابطه‌اش رو با تام نگه داره. هیئت منصفه باید بره برای شور. هیئت منصفه‌ای که شامل 8 شخص سفید پوست و 4 شخص رنگین پوست بود. حالا چرا این ترکیب رنگ رو من دارم اشاره میکنم؟ چون مهمه، چون سوزن تلاش کرده بود توی صحبت‌هاش با پلیس بگه که یه شخص دزدی که رنگین پوست بود بچه‌های من رو دزدید. بعد از 2 ساعت و نیم صحبت سوزن رو به 2 فقره قتل درجه 1 محکوم کردن. بعد از اعلام این موضوع بورلی راسل، همون استپفادر سوزن، توی جایگاه حاضر میشه، شهادت میده، التماس میکنه به هیئت منصفه که زندگی سوزن رو ازش نگیرید. حتی یک نامه‌ای نوشته بود و نامه رو توی دادگاه میخونه. توی این نامه گفته بودش که سوزن میخوام بدونی که تمام این گناه، این اتفاقها، این کارهایی که، این قتلی که در واقع برای بچه‌هات انجام دادی فقط و فقط رو دوش تو نیست. من قلبم هر روز برای کارهایی که در حقت کردم داره تیکه تیکه میشه. اما واقعا سوال مهم برای من اینه که چرا این آدم تو زندان نیست؟ چرا وایستاده توی دادگاه در حالی که داره میگه آره من یه زمانی خیلی به این آدم تجاوز میکردم، یک سکشوال ابیوزر هست. داره حرف میزنه توی دادگاه. نهایت کاری که میکنه عذرخواهی کردنه. چی عذرخواهی میکنی؟ تو مهمترین سالهای زندگی یک آدم رو ازش گرفتی. میدونید اگر این آدم تجاوز نمیکرد به سوزن، واقعا ممکن بود زندگی سوزن اصلا مسیرش فرق بکنه. نه که بخوام قتلهاشو توجیه کنم و نه، من اون ناپدری متجاوز مد نظر منظورمه. فقط اومدی داری عذرخواهی میکنی. به هر حال بعد از تمام این اتفاقها هیئت منصفه به اعدام رأی نمیده، اما در نهایت توی سال 95 روزی بود که دیگه دادگاهاش کامل تموم شده بود، به سوزن حبس ابد میدن با گذروندن حداقل 30 سال توی زندان و بعد زدن درخواست کردن آزادی مشروط.
زندگی سوزن توی زندان هم پر از فراز و نشیب بود و بیاین که براتون تعریف کنم. چندین و چند بار با نگهبانهای مختلف سکس میکنه و به خاطر این سکسی که کرده بود خب حق ندارن زندانی ها با نگهبانها سکس کنن دیگه. هم اون اشخاص نگهبان، اشخاصی که گارد بودن، پلیس بودن، از کارشون تعلیق میشن و همین که سوزن هی حکمهای بیشتر میگیره، هی چند ماه و چند سال روی اون 30 سالش اضافه میشه. توی سالهای 2010 و 2015 به خاطر مصرف و خرید و فروش مواد مخدر یه سری امتیازها رو توی زندان از دست داد، از جمله صحبت کردن با تلفن و ملاقات کردن با اطرافیانش. توی سال 2015 یک نامه‌ای به یه روزنامه نوشت، از خودش توی این نامه دفاع کرد، گفتش من اون هیولایی که جامعه فکر میکنه نیستم، یه چیزی اون شب اشتباه بود، انگار من خودم نبودم، من مادر خوبی بودم، بچه‌هامو دوست داشتم، هیچ انگیزه‌ای وجود نداشت و اون رویداد برنامه ریزی شده نبود، من فقط توی حالت ذهنی استیبلی نبودم. دیوید اسمیت پدر بچه‌ها توی یک مصاحبه‌ای با یه مجله گفتش که هیچ وقت توی زندگی من درد از دست دادن بچه‌هام فراموش نمیشه. این درد و رنج همیشه توی قلبم تا لحظه مرگ وجود خواهد داشت. سال 2017 رفتار سوزن توی زندان بهتر شده بود، یه ذره بهش پست و مقام بالاتری میدن، یه سری امتیازها بهش برمیگرده، تا حدی که توی سال 2018 به عنوان دستیار نگهبان ارتقا پیدا میکنه و مسئولیت اداره روزانه اون بخش واحد مسکونی زندان رو به عهده داشت و همچنین یه سری آموزش‌ها به زندانی‌های دیگه هم میداد. بین سال 2017 تا 2019 بین 6 الی 7 بار میفرستنش بیمارستان، حالا یا به خاطر مشکلات جسمی و فیزیکی بود و یا به خاطر شرایط و مشکلات روانی که براش به وجود اومده بود. و تو این مدت هم یه مدت توی رابطه لانگ دیستنس میره با یک آقای متأهلی که بچه هم داشت. و ما برسیم به زمان الانی که سوزن 53 ساله است. توی ماه نوامبر تو همین سال 2024 میتونه اولین آزادی مشروطش رو درخواست کنه. به خانواده‌اش، به جامعه، به اطرافیان گفته که شخص تغییر کرده ایه و آماده اینه تا به جامعه، به دنیا نشون بده که عوض شده، آماده اینه که نشون بده دیگه اون آدمی که اون رفتار زشت رو انجام داد، رفتار زشت منظورش قتل 2 بچه است، دیگه اون آدم نیست. اما همچنان اطرافیان، خانواده‌اش معتقدن که نه، سوزن باید روزهای بیشتری رو توی زندان بمونه، سوزن لایق این نیست که از زندان آزاد شه. حتی همسر سابقش دیوید هم اصلاً خوشحال نیست از اینکه سوزن الان به اون سالی رسیده که میتونه اولین درخواست آزادی مشروطش رو بزنه. توی یک صحبتی با رسانه‌ها میگه که سوزن دقیقاً همون جاییه که باید باشه، منظورش زندانه و حالا نباید بیاد بیرون. امیدوارم با درخواست آزادی مشروطش موافقت نکنن. پرونده سوزن اسمیت به اتمام رسید. من تمام اطلاعاتی که میتونستم در رابطه با این کیس پیدا کنم رو در اختیار شما قرار دادم و مثل روال همیشگی بریم تا چند لحظه در رابطه با مقتولین کوچیک این پروندهمون صحبت کنیم، با صحبت راجبشون کیس رو ببندیم. مایکل و الکساندر 2 کودک بسیار معصوم و بانمک بودن که تازه داشتن دنیا رو کشف می‌کردن. اون روز وقتی با مادرشون رفتن برای گردش، پر از ذوق و خوشحالی بودن که دارن با ماشین توی خیابون‌ها میچرخن، اما خبر نداشتن مادرشون نقشه دیگه‌ای کشیده. مرگشون مرگ بسیار دردناکی بود. غرق شدن توی آب در حالی که گیر کرده بودن توی ماشین و مادرشون که امن‌ترین شخص توی دنیا بود واسهشون بیرون وایساده بود و مرگ اونا رو تماشا می‌کرد. یادشون زنده و گرامی. ممنونم که با من تا همین جای پرونده همراه بودید. اگر هنوز هستید دارید صدای منو میشنوید، دمتون گرم، خیلی باحالید. اگر فراموش کردید پرونده رو لایک کنید، ممنون میشم همین الان لایک رو بزنید. اگر هنوز این چنل رو سابسکرایب نکردید، سابسکرایب کردن شما خیلی من رو خوشحال میکنه و یادتون باشه مثل همیشه دوست دارم کامنت هاتون رو در رابطه با این پرونده بخونم. شما در رابطه با سوزن چه فکری دارید؟ آیا با این موضوع موافقید که سوزن واقعا از نظر منتالی تو شرایط درستی نبود، یا اینکه نه فکر میکنید سوزن یک قاتل بیرحم خونسرده که بچه‌هاش رو کاملا در کمال خونسردی به قتل رسوند و از ماه‌ها قبل، هفته‌ها قبل برنامه قتلشون رو ریخته بود؟ فکر شما چیه؟ برای من بنویسید، من تمام کامنت ها رو میخونم.
مراقب خودتون باشید. تو پرونده بعدی به زودی میبینمتون.